امروز میخوایم یه نگاهی بندازیم به یکی از قصه‌های قدیمی آذربایجان، قصه زمستون و دروی متفاوتش. اصلا تا حالا به این فکر کردین که زمستون میتونه خودش یه داستان باشه با دو تا شخصیت اصلی؟ بله، این دو شخصیت چله بزرگ و چله کوچیک هستن. دو تا چهره از زمستون. بیایم ببینیم داستانشون چیه. خب، قصه از کجا شروع میشه؟ از آخرای حکومت 40 روزه برادر بزرگه، یعنی چله بزرگ. اینجاست که چله کوچیک، اون جوون مغرور سر میرسه و از برادر بزرگش میپرسه که چیکار کرده. چله بزرگ هم جواب میده که چه سرمای سختی آورده و کار رو برای مردم سخت کرده. ولی چله کوچیک این حرفا تو گوشش نمیره. میگه سرمای من خیلی بیرحمانه تر و بدتره. با کلی غرور میگه که توی همین مدت کم قدرتش رو به همه نشون میده. یه چیزی متفاوت از برادرش. حالا نکته جالب اینجاست. برادر بزرگه که میدونست وقت اون یکی کمه یه جواب حکیمانه میده. بهش میگه خودت رو بی ارزش نکن. حواست باشه که بوزا یا همون ماه خاکستری درست پشت سرته. یعنی میگه جوری باش که مردم ازت به خوبی یاد کنن، مثل یه پیش درآمد برای بهار، نه یه سرمایه تلخ. ولی خب چله کوچیک دمدمی مزاجه. بعضی سالها گوش میده و هوا خوبه، بعضی سالها هم طوفان به پا میکنه. برای همینم مردم یه راهی پیدا کردن که با این سرمایه بیرحم و غیر قابل پیش بینی مقابله کنن. اسمش هست چله قوان، یعنی همون راندن چله. حالا چطوری کار میکنه بیاین ببینیم. این مراسم قشنگ با آتیش به طور نمادین زمستون رو ضعیف میکنه و به استقبال قدرت فصل بعد میره. خب این بوزایی که انقدر قدرتمنده اصلا چیه؟ داستان به وجود اومدنش واقعا جالبه. افسانه میگه که وقتی داشتن سال رو تقسیم میکردن 11 تا ماه هر کدوم سهم روزاشون رو برداشتن. اما این وسط یه ماه آخر موند که هیچی روز نداشت. کاملا خالی بود. اینجا بود که اون 11 تا ماه دور هم جمع شدن و هر کدوم چند روز از خودشون رو بخشیدن تا ماه 12 هم ساخته بشه. و دقیقاً همینه که توضیح میده چرا هواش انقدر قاطی پاتیه، چون از هر فصلی یه تیکه روز برداشته. واسه همینم اسمشو گذاشتن بوزای، یعنی ماه خاکستری، چون تکلیفش با خودش مشخص نیست. این داستان روشی برای درک فصل هاست. حالا شما بگین زمستون برای شما چه داستانی داره؟ من حسین علی محمدی هستم و خوشحال میشویم نظرات، دیدگاه‌ها و پیشنهادهای خودتان را با ما در میان بگذارید. کمک کنید صدای باریش سسی را به گوش دوستانتان برسانید. باریش سسی، سیزین سسی نیز.